این دفعه میخوایم راجع به یه عبارت جدید حرف بزنیم که به تم کلی هالووین و ترس مربوط میشه. پس این یه مینی لغتنامه بازی هاست. نگاتیو اسپیس عبارتیه که در هنرهای بصری به فضای خالی اطراف یه سوژه گفته میشه. مثلا اگه من به شما یه عکس نشون بدم که توش یه چیزی وسط تصویر و بقیه تصویر خالیه، به اون بقیه تصویر میگن نگاتیو اسپیس یا فضای منفی. ولی یه مفهوم انتزاعی دیگه هم وجود داره به نام فضای منفی که به نادانسته‌های ما اشاره میکنه. یعنی ما در مورد یه سوژه خاص یه چیزایی رو میدونیم و یه چیزایی رو نمیدونیم. اون بخشی که ما نمیدونیم فضای منفی اون سوژه برای ماست. اهمیت این عبارت در اینه که ذهن ما از ندونستن متنفره و در جا سعی میکنه فضای منفی رو پر کنه. مثلا اگه من به یکی بگم فلانی بیمارستانه، طرف از من میپرسه چرا، چی شده؟ من میگم نمیدونم. بازم طرف سعی میکنه بیشتر از من اطلاعات بگیره. تصادف کرده، مریض شده، رفته کسی رو ببینه. من بازم میگم نمیدونم. طرف احتمال زیادی خورده فکر میکنه و احتمالاً شروع میکنه برای خودش تئوری دادن. ممکنه به خودش فکر کنه لابد کرونا گرفته، یا اینکه 100 دفعه بهش گفتم اینقدر با موتور لایی نکش. این واکنش برای انسان کاملا طبیعیه. ما غریزتاً خیلی وقتا سعی میکنیم نادانسته ها رو به دانسته ها تبدیل کنیم، یا به عبارت دیگه فضای منفی رو پر کنیم. از این قضیه در داستانگویی خیلی استفاده میشه. یه بخشی از اطلاعات به مخاطب داده نمیشه به این هدف که مخاطب خودش جاهای خالی رو تو ذهن خودش پر کنه و اگه این کار درست انجام شده باشه مخاطب خودش هم متوجه نمیشه که این کارو کرده. ترس خیلی وقتا واکنش ما به نادانسته هاست. مردم چرا از تاریکی میترسن؟ چون نمیدونن تو مکانهای تاریک چه خبره. بنابراین رابطه فضای منفی و ترس مثل رابطه زخم باز و عفونته. تو ویدیوی قبلی راجع به این حرف زدیم که یه مقداری اطلاعات دادن باعث ایجاد اضطراب و دلهره میشه و اگه هیچ اطلاعاتی راجع به اتفاقی که ممکنه بیفته نداشته باشیم فقط با یه شوک چند ثانیه‌ای مواجه میشیم. با این حال در این شکی نیست که ندانسته باید وجود داشته باشه وگرنه ترس اصلاً به وجود نمیاد. به عبارت دیگه این فضای منفیه که باعث ایجاد ترس میشه. چون اگه ما 100% بدونیم چه اتفاقی قراره بیفته که دیگه جایی برای ترس نمیمونه. اگه من به شما بگم الان قراره یه اتفاق ترسناک بیفته، شما به چی فکر میکنید؟ قاعدتاً هر کس به یه چیز فکر میکنه. اگه هدف من ترسوندن همه باشه، بهتره نگم این اتفاق ترسناک چیه. چون اگه شما باور کنید که ترسناک ترین اتفاق ممکنه قراره بیفته، ذهن خود شما ترسناک ترین چیز ممکنه رو براتون فرض میکنه و دیگه لازم نیست من براتون چیزی رو توصیف کنم. به این میگن استفاده از فضای منفی برای ترسوندن مخاطب. حالا برای مثال من براتون یه حرف خیلی ترسناک میزنم. حاضرید؟ طرح صیانت از حقوق کاربران در فضای مجازی.